اژدها را یگانه دشمنی هستی در دره ما. باید همه ما را یک به یک نابود کنیم. او همه گوسپندهای ما را گرفته میبرن و همه کسا میخورن. وقتی اژدها را کشید رسید شیرخان. من تو را انیق کشته میتونم. میدونی برای چی کشته میتونم؟ برای چی که ما را شیرخان میگن. نترس، من تو را هیچی نمیگم. ما در بوره اژدها رو خطا فکر میکرده ایم. شیرخان راست میگه. باید همه بفهمه که اژدها رو برای خودمون دشمن نیستن. تو در پیش همه آبروی من رو رزاندی. اژدها رو داخل من دشمن نیستن. بهتر جونی ای دستی انگرد میشه. من اون در پیش همه اثبات میکنم من رنگی و نیستم. ایستا شیرخان زیخ نشو. تو باید پیش اوتاد روی و اوتاد های دست اژدها رو خلاص کنی که اوتاد اژدها رو میخوره. تو میبینی چیکار میکردی؟ خلاص میکردم. حوض بیست میوم. دستاتون در روی اژدها رو میمونه. برای چی؟ حوض اختار میفهمیم. جینجانی جورت هوری. بپر جینجانی روی 120 بجکش. حالا بچه ها اژدها رو قبه همونم. Herr Mirich.